مرز می‌سازند میان شهرهای خاک ما، گنج می‌سازد با ولا سرزمین پاک ما. این شعار حق شد آخر دروغ نابجاست، کشتن و دزدی و غارت در مسلمانی کجاست؟ از قناری تا کبوتر زار را آتش زدند، میوه های من را ربودند، باغ را آتش زدند. های مردم کار اینها غیر عبقازی نبود، حرفهای این جماعت جز کلک بازی نبود. خسته ایم از جنگ، از آتش و باروت و دود، چون کسی هرگز به فکر مادر میهن نبود. مسجد آزادی وجدان را آتش زدند، من به چشمم دیده‌ام قرآن را آتش زدند. من به دینم پابندم، مثل کوه است باورم، گر مسلمانی چنین است بعد از این من کافرم. آتش اینجا شعله‌ور شد، دود آن تا آسمان، از همان روزی که حرف صلحشان آمد میان. صلح یعنی جنگ و آتش و درد و پیغام، صلح یعنی جنگ نوفرجام ما اینجا بمان. صلح